اینجا آسانسور از کوه میاد پایین. حالا میریم پایین بهتون نشون میدم. یه دونه ستون بزرگ ساختن که توش این آسانسور بالا پایین میشه. از اون ور میاییم تو طبقه بالا، اینجا طبقه پایین این ور پیاده میشه. خب برس. حالا اینو میگیرم دستم که مردم شاکی نشن. خب این کوچه آسانسور هست اینجاست، خیلی هم باصفاست. اینجوری میرن بالا مردم با آسانسور واسه که برن اونجا.